مسئول دفتر قم گفتم یک دوربین بگیر با یکی دو نفر برو این پیرزنا این پیرمردا رو مصاحبه بکن، اون ظلم هایی که اونا به یاد دارن، داستان هایی که قلب انسان پاره میشد، ریشه میشد، که قصه میکردن که چطور وقتی لشکر این ملاعین میرسیدن اینا بیچاره زن و بچه فرزند از قریه ها فرار میکردن، بعد اینا رو در کوه ها گیر میکردن. خیلی مردم خودشان از کوه میانداختن پایین، از صخره های بلند که اینا چون به دستشان بیفته بی‌ناموسی میکردن، اینا مثلا خودشان رو نجات بدن و الی ماشاءالله مردم رو نابود کردن، زمین هایشان رو گرفتن، تار و مار کردن. و امروز همون کسانی که این شیعان را تار و مار کردن، اونها در تاریخ افغانستان به عنوان قهرمان، به عنوان انسانهای عادل، به انسان شریف معظم هستند و عزیز هستند و محترم هستند و